By the name of God, hello everyone and welcome to our first video from Connect 2 Unit 1. سلام به همه و خوش آمدید به ویدیوی چهارم ما از Connect 2 Unit 1. Let's start our today's lesson. به این درس امروز خود شروع کنیم. Lesson for درس چهارم our pets. Pets یعنی چی؟ حیوانات اهلی یا خانگی ما. Exercise 1. Exercise اول Vocabulary ذخیره لغات. Part A بخش A. Students describe their pets at the school pet show. میگه که شاگردان توصیف میکنن حیوانات اهلی خود را در برنامه حیوانات اهلی مکتب. Match the students to the correct texts. شاگردان را با متن درست وصل کنید. Then listen and practice. سپس گوش کنید و تمرین کنید. Number 1 is done. شماره اول کار کرده هست. Polly is my parrot. Polly is my parrot. Polly تو تیم هست. She can speak English. او میتونه انگلیسی گپ بزنه. She's messy. او کثیف هست یا کمی به هم ریخته هست. Number 2. Hans and Terry are my two spiders. Hans و Terry دو تا عنکبوت های من هستن. They are very interesting. آنها واقعا جالب هستن یا دلچسب هستن. Number 3. Daisy is my cat. Daisy گربه من هستن. She's my favorite pet. او حیوان مورد علاقه من هستن. She's really cute. او واقعا کیوت یا قشنگ هستن. Number 4. I like my snake. من مار خود دوست دارم. His name is Ollie. اسم از اولی هستن. He's not dangerous. او خطرناک نیستن. Number 5. Max is my dog. Max سگ من هستن. He's very active. او واقعا فعال هستن. I love dogs. ما عاشق سگ ها هستم. Number 6. Binky and Cleo are boring. Binky و کلیو خسته کن هستن. They're my brother's rabbits. آنها خرگوش های برادر من هستن. Part B بخش B. Which pets in part A do you think are great? کدام یک از حیوانات بخش A شما فکر میکنید که عالی هستن؟ Which pets are not so great و کدام یک از اینها عالی نیستن؟ Complete the chart. جدول تکمیل کنید. Then tell your classmates. سپس به همسنفی خود بگین. خب در بخش پایین 4 تا جدول میبینید. دو تا که قسمت هستن. Great عالی. Why چرا؟ Not so great خیلی عالی نیستن. Why چرا؟ دلیلش. خب در این قسمت شما کار میکنید. مثلا مینویسید که به عنوان مثال یکیش کار کرده است dogs نوشته سگ ها. خب چرا فکر میکنه سگ ها هست؟ چون کیوت هستن. خب شما بخش پایین مثلا مینویسید spiders عنکبوت ها. خب چرا؟ چون که مینویسید interesting جالب هستن. در این بخش مثلا مینویسید snakes مارها. why چرا؟ دلیلش because they are dangerous. اینجا فقط لغت dangerous مینویسید که آنها خطرناک هستن. همین رقم اینجا 4 تا جدول پر میکنید و اینا به خودشون بستگی داره. و جمله کاملش اگر بخوایم بگیم dogs are great pets. سگ ها حیوانات عالی هستن. they're cute آنها کیوت هستن یا جذاب هستن. snakes are not so great مارها خیلی عالی نیستن. they're boring آنها خسته کن هستن. Let's go to the next page. Page 11 صفحه 11. خب در این بخش گرامر داریم. گرامر ما چی هستن؟ Like plus a lot, very much and a little. Don't like plus very much and at all. خب like خودش دوست داشتن معنی میده. جمع. خب جمع چی میتونیم استفاده کنیم؟ a lot یعنی چی؟ خیلی زیاد. very much a lot زیاد میشه. very much بسیار زیاد. a little یا a little کمی. don't like مثلا دوست نداشتن جمع. very much خیلی زیاد. at all در کل. خب ما از اینا استفاده میکنیم برای که بگیم که مثلا ما یک چیزی را خیلی دوست داریم، زیاد دوست داریم، خیلی زیاد دوست داریم یا کمی دوست داریم، یا یک چیزی را در کل اصلا دوست نداریم یا که جملات دیگری. خب در پایین جمله زیاد کار کرده. خب
به عنوان مثال I like cats a lot. من گربه ها رو زیاد خوش دارم. I like cats a lot. گربه ها رو زیاد خوش دارم. I like rabbits very much. من خرگوش ها رو خیلی زیاد دوست دارم. A lot زیاد. Very much بسیار زیاد. I like rabbits very much. من خرگوش ها رو خیلی زیاد دوست دارم. I like dogs a little. I like dogs a little. سگا رو کمی خوش دارم. درجهش از پایین تر. I like dogs a little. سگا رو کمی خوش دارم. I don't like spiders very much. I don't like spiders very much. من عنکبوت‌ها را خیلی دوست ندارم. I don't like snakes at all. من مارها را در کل دوست ندارم. یا علاماتی که می‌بینیم به خاطر همو هست. این دوتایی که هستن دوست داشتن یا خیلی زیاد دوست داشتن یا هم که کمی دوست داشتن، دوست نداشتن و اصلا در کل هیچ دوست نداشتن. Part A بخش A. Dora shows Ned the animals at the pet show. دورا به نت نشان میده اما حیوانات را که در نمایش حیوانات هستن. Listen and practice. گوش کنید و تمرین کنید. Hey Ned, look at the cute cat. Hey Ned, نگاه کن به گربه قشنگ. I like cats a lot. من گربه ها را زیاد دوست دارم. You do. تو هم دوست داری؟ I don't like cats very much. میگه you do. میگه تو خوش داری؟ I don't like cats very much. من گربه ها را خیلی زیاد دوست ندارم. They're boring. آنها خسته کن هستن. But you like dogs, right? اما تو سگا را خوش داری، درسته؟ Yeah. They're really friendly. آنها واقعا صمیمی هستن. Well, I like dogs a little. من سگا را کمی خوش دارم. Wow, look at that snake over there. نگاه کن به ماری که اونجا هسته. I don't like snakes at all. میگه من اصلا مارها رو خوش ندارم و در کل اصلا مار خوش ندارم. They're dangerous. آنها خطرناک هستن. Part B بخش B. Complete these sentences with the correct words. Then listen and check. میگه جملات پایین را با لغات درست تکمیل کنید. سپس گوش کنید و بررسی کنید. Number 1 شماره اول. خب شما اول باید دیر خود شما گوش کنید، کار کنید و بعد برای چک کردن از روی ویدیو ما پلی میکنید و چک میکنید. Number 1 شماره اول is done. کار کرده هستم. Rabbits are boring. Rabbits are boring. I don't like rabbits at all. Parrots are okay. Parrots are okay. I like parrots a little. Number 3 cats aren't very nice. I don't like cats very much. Number 4 dogs are cute. I like dogs a lot. Number 5 snakes are very bad pets. I don't like snakes at all. Number 6 spiders are interesting. I like spiders very much. Exercise 3 تمرین سوم speaking. Learn what animals 4 of your classmates like and don't like. میگه یاد بگیرید 4 تا از حیوانات را که همسنفی شما خوش داره یا خوش ندارن. به عنوان مثال شما میگین که I like dogs a lot. من سگ‌ها زیاد خوش دارم. How about you? درباره شما چطور؟ Classmate 1 یک از همسنفی شما میگه I don't like dogs at all. من اصلا سگ‌ها رو خوش ندارم. I like cats very much. من گربه ها رو خیلی خوش دارم. Classmate 2 Well, I don't like cats at all. من در کل گربه ها رو خوش ندارم. I like snakes a lot. من مارها رو زیاد خوش دارم. Classmate 3 Really, I don't like snakes at all. میگه واقعا من مارها رو در کل اصلا خوش ندارم. I like spiders a little. من عنکبوت ها رو کمی خوش دارم. I don't like cat, parrot or anything else. بعد ای بخشم شما میتونید که ادامه بدین کانورسیشن خود را. خب برای ای بخش درباره حیوان 4 تا از حیوانی که خوش دارین و 4 تا از حیوانی که خوش ندارین یک اسپیکینگ آماده میکنین و صدای خود را ریکورد میکنید و به من میفرستین.
So guys درس امروز ما همینجا به پایان میرسم. ادامه درس شما ویدیوی بعدی. Goodbye, have a good time.